خب دوستان، ابتدای رج 57 هستم. رج 57 خودش توی 3 مرحله بافته میشه و الان قرار هستش که مرحله اولش رو با هم دیگه تمرین بکنیم. پیشنهاد طراح برای بافتن این رج رنگی هستش که توی مرکز این گل استفاده شده. و خب ببینید، میام این 14 تا پایه‌ای رو که اینجا بافتم میذارم کنار و قبل از پایه های ذرتی که روی این بخش بنفش رنگ بافتم، داخل این فضا نخم رو متصل میکنم. پایه‌ای که قراره ببافم پایه حبابی هستش توی 4 مرحله. ببینید یک مقدار به نخم ارتفاع میدم، نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، مجدد نخ میگیرم مثل یک پایه بلند، اما هیچ بافتی انجام نمیشه. این 1، 2، 3 و 4. تمام نخهای روی قلابم رو یکی میکنم و بعد 3 تا زنجیره، 1، 2، 3. میام اینجا داخل همین حلقه ای که هستم یک پایه هم لنگه این پایه میبافم، 1، 2، 3 و 4. تمام نخهای روی قلابم رو با هم یکی میکنم، نخم رو سفت میکنم و باید کاتش بکنم که اینجا قیچی کنار دست من نیست. خب دوستان، بافتی رو که من اینجا انجام دادم باید 2 قسمت دیگه هم تکرارش بکنم. ببینید میام اینجا دقیقا نقطه قرینه این بخش و نخم رو متصل میکنم. پایه حبابی قراره ببافم توی 4 مرحله، 1، 2، 3 و 4. نخ میگیرم روی قلاب، تمام نخهایی که روی قلابم هست رو با هم یکی میکنم. فقط دوستان ببینید اینجا من یه نکته رو توضیح بدم که بافتتون مشکلی براش پیش نیاد. اگر که این زنجیری که من اینجا میزنم برای کامل کردن در اصل پایه حبابیم، اگر این رو حساب بکنیم 3 تا زنجیری باید بزنیم. اگر اینو حساب نکنم غیر از این فقط من 2 تا زنجیر این وسط احتیاج دارم. خب باز هم میام لنگه این بافت رو اینجا انجام میدم، 1، 2، 3 و 4. و ببینید نخم رو سفت میکنم و کات میکنم. یک بار دیگه هم لازمه که این بافت رو تکرار بکنم، درست قسمت وسط این 2 تا بخش. ببینید من اینجا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 تا حلقه دارم که توش پایه ذرتی بافته شده. از هر طرف 3 تا حلقه رو میذارم کنار، 1، 2، 3، 1، 2، 3. این میشه قسمت وسط بافت من و من میام بین این 2 تا پایه ذرتی که اینجا هستن عین این بافت رو که تا حالا انجام دادیم تکرار میکنم، 1، 2، 3 و 4. مجددا تکرار همین پایه، 1، 2، 3 و 4. خب من اینو باید مجدد ببافم. ببینید این 3 تا بافت شد مرحله اول رج 57 و توی ادامه ویدئو مراحل بعدیش رو با هم تمرین میکنیم. دوستان، مرحله دوم رج 57 رو قراره با هم ببافیم. پیشنهاد طراح برای بافتن این رج رنگی هستش که توی این بخش و توی این قسمت استفاده شده. خب برای این بخش میام وسط در اصل این پایه هایی که جدید بافتم، وسط این پایه حبابی ها رو در نظر میگیرم و پایه هایی که قراره ببافم پایه‌ای هستش که به اصطلاح ما بهش میگیم پایه فندقی و خب توی بافت های مختلف با هم تمرین کردیم. خب نخم رو متصل میکنم، میخوام یک پایه بلند بزنم، چون ابتدای رج هستم به جاش 3 تا زنجیره میزنم.
و 2 تا پایه بلند نیمه هم اینجا میبافم. ببینید میرم سراغ پایه بلند بعدی نیمه. وقتی که تعداد نخهای روی قلاب شد 3 تا، این 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنم و میام اینجا 2 تا پایه ذرتی میشمارم کنار میذارم و نخم رو متصل میکنم بین پایه در اصل 2 و 3. یه پایه کوتاه، 2 تا دونه زنجیره میزنم، 1 2. میام داخل همین فضا باز هم یک پایه فندقی میبافم. ببینید اولین پایه بلند نیمه، دومی، سومی. این بار تعداد نخهای روی قلاب من 4 تا هستش، چون یک رو از قبل آوردم، 3 تا هم که اینجا شد. ببین با هم یکی میکنم و برای تمیزتر شدن بافتم مجددا از زیر این پایه قلاب رو رد میکنم، یک پایه کوتاه میزنم، بافتم مرتب میشه. 2 تا زنجیره و داخل همین فضا یک بار دیگه این کار رو تکرار میکنم. پایه هم که کامل شد، باز ببینید یه پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و یک پایه فندقی دیگه داخل این بخش میبافم. پایه فندقی هم مثل پایه ذرتی ما میتونیم با تعداد پایه های متفاوت ببافیم. اینجا قراره که با 3 تا پایه بافته شه. خب من 4مین پایم رو که بافتم میام 2 تا دونه ذرتی میشمارم، 1 و 2 میذارم کنار 2 تا رو. بعد از این بخش با یه پایه کوتاه، خب من این نخها رو باید تمیز میکردم که خیلی نپیچم به بافت من، بافت این بخش رو تموم میکنم. حالا میام یک بار دیگه وسط این گلبرگ این بافت رو انجام میدم، عین این بافت رو انجام میدم. خب قراره که مرحله سوم رج 57 رو با هم دیگه ببافیم. پیشنهاد طراح برای بافتن این رنگ سبزی هستش که توی این قسمت ها استفاده شده، منتها من ترجیح دادم اینجا از یک سبز متفاوت استفاده کنم. خب ببینید میام توی این 3 تا فاصله بافتم رو انجام میدم، توی این 3 تا حلقه‌ای که اینجا دارم. پایه هایی که قراره ببافم هم پایه دوبل هستش که به صورت نیمه میبافم. خب نخم رو متصل میکنم، چون پایه هم پایه دوبله 4 تا زنجیره میزنم به جای پایه اول. و 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم. 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، نخ میگیرم. ببینید 2 تا یکی 2 تا یکی، مرحله آخر رو نمیبافم، میمونه روی قلابم و این کار رو تکرار میکنم. 2 تا یکی 2 تا یکی. وقتی که نخهای روی قلاب شد 3 تا با هم دیگه یکی میکنم. خب میام اینجا من 1 2 3 تا ذرتی میشمرم کنار میذارم و نخم رو متصل میکنم از این قسمت. 2 تا زنجیره میزنم و داخل همین حلقه عین این بافت رو تکرار میکنم، یعنی پایه دوبل نیمه. این اولین پایه دوبل، دومی و سومی. نخها رو با هم یکی میکنم، پایه کوتاه میزنم توی این بخش که بافتم مرتب بشه و 2 تا زنجیره میزنم. میام داخل حلقه بعدی، عین این بافت اینجا تکرار میشه و همینطور داخل حلقه بعدی و بعد میام کار رو توضیح میدم. خب ببینید 6 تا گلبرگ من تکمیل شد. داخل هر کدوم از این حلقه ها من 2 تا گلبرگ بافتم. اما یه نکته که باید اینجا دقت بکنید این هستش که ببینید دوستان، اینجا من اومدم 3 تا پایه ذرتی رها کردم و بعد نخم رو متصل کردم، اما توی این بخش من میام فقط 2 تا پایه ذرتی رها میکنم. ببینید از اینجا که رنگ بنفش رنگ من هست، 2 تا پایه رها میکنم و بعد نخم رو متصل میکنم. خب بعدش میام این بخش، روی این قسمت کار
عین این بافت رو تکرار میکنم، منتها یه نکته‌ای داره، به خاطر همین من باید یک کوچولو توضیح اضافه بکنم. ببینید میام داخل خونه اول، نخم رو متصل میکنم و 4 تا زنجیره رو میزنم. 2 تا پایه بلند، 2 تا پایه دوبل نیمه هم میبافم. وقتی که گلبرگم رو کامل کردم، این سمت کار دوستان قرار قرینه این بافت باشه، پس روی این بخش میام 2 تا پایه ذرتی رها میکنم. ببینید 1 و 2 و بعد نخم رو متصل میکنم. سمت راست این قسمت 3 تا رها کرده بودم و بعد اینجا 2 تا، اما اینجا میام 2 تا پایه رها میکنم، بافتم رو انجام میدم. وقتی که این قسمت رو بافتم، کارم تکمیل شد، میام 1 2 3 تا رها میکنم و بعد به این قسمت متصل میکنم بافتم رو. این تیکه رو که انجام دادم برای قسمت وسط هم میام توضیح میدم. خب ببینید من 2 تا از این قسمت سبز رنگ بافت انجام دادم. اینجا رو اگر دقت بکنید 1 2 3 تا پایه ذرتی رها کردم، این ور بافت زدم، دقیقاً مثل این بخش که ببینید 3 تا پایه ذرتی رها شده. اما توی قسمت میانی کارم 2 تا پایه ذرتی رها کردم و توی این بخش هم ببینید 2 تا پایه ذرتی رها شده. اما برای بافتن قسمت سبز رنگ این بخش باز هم میام نخ رو متصل میکنم. نحوه بافت مثل بافت های قبلی هستش و 4 تا زنجیره احتیاج دارم. خب 2 تا پایه بلند، پایه دوبل نیمه رو میبافم. گلبرگم که کامل شد، میام ببینید دوستان اینجا 1 پایه ذرتی رد میکنم و بعد نخ رو قلابم رو میبرم زیر قسمتی که اینجا با رنگ سبز بافته شده. نخ میگیرم و پایم رو میبافم. باز 2 تا زنجیره میزنم، میام داخل همین قسمت شروع میکنم به بافتن گلبرگ بعدی که خب توضیح خاصی لازم نداره. و به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم تا انتهای این بخش. خب ببینید من اینجا هم 6 تا گلبرگم رو بافتم. برای اتصال باز هم میام این قسمت، بعد از این نخ بنفش رنگم که اینجا هستش 1 پایه ذرتی رو رها میکنم، قلاب رو میبرم زیر قسمتی که ببینید نخ سبز رنگ من هست و با یه پایه کوتاه متصل میکنم. خب ببینید دوستان این شد پایان رج 57. گفته بودم که رج 57 رو توی 3 مرحله ما میبافیم. این مرحله اولش بود آبی رنگ، این مرحله دوم و این هم مرحله سوم.